سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. ببینیم که امروز چجوری میتونستیم ضرر کنیم و یکی دیگه از راه‌های ضرر کردن رو پیدا کنیم و ببینیم چجوری میتونیم جلوشو بگیریم. شاید این مدل ضرر کردن شما هم باشه. چارت طلا رو داریم میبینیم و خب تایم فریم اونم 5 دقیقه است. فکر کنید امروز منم مثل شما نشستم پای این کار و اولش گفتم خب ببینم شرایط امروز چجوریه، برای کار کردن مناسب هست نیست، چه خبره. میام مثلا تایم فریم روزانه رو نگاه میکنم، میگم خب روندمون که سعودیه، اینم نقدینگی سر راهه که دیروز و پریروز دوشنبه و سه‌شنبه این هفته با اینکه هیچ اخباری نداشتیم ولی دوتا کندل زده، انگار که مثلا یه اخبار خوبی هم بوده و چقدر حرکت خلاف جهت ها کوتاه بوده و این نشون دهنده قدرت رونده. پس این داره میاد سراغ این نقدینگی بای ساید لیکویدیتی. برم تایم فریم 1 ساعته هم ببینم. خب روز قبل اومده اینجا یه فلگ جعلی ساخته، شکسته اومده بالا، دوباره اینجاها هم همینطور فیک فلگ یا اون فانتوم ترن لاین و اون یکی جلسه‌ای که توی آی سی تی داریم نشون میده که از اینا چجوری میشه به موقع استفاده کرد. این فلگایی که شکل میگیره، این ترن لاینایی که شکل میگیره، کجاها به درد بخوره کجاها نیستش. خب اینجا من ببینم این دیلینگ رنج 1 ساعته دیروز بوده. خب این اومده پایین در طول روز سه‌شنبه که دیروز باشه، به ارزون فروشی هم نرسیده. اینجا یه چیزی جا مونده. اینجا آنفینیش بیزنس داریم. خب پس اینجا یه جاییه که قیمت باید بیاد بهش برسه. حالا برای اینکه یکم تمیزتر باشه من این ارزون فروشی رو مشخص بکنم. اینجا یه جاییه که جا مونده. پس خب اینجا هم یه دیلینگ رنج دیگه داشتیم که اینجا هم باز جا مونده، یه چیزی نیومده سراغش. اینجا هم آنفینیش بیزنس داریم که پس این که داشته اصلاح میداده میومده پایین، اینجا یه کار ناتموم داشتیم نیومده سراغش، بعدش با قدرت ازش دور شده، دوباره اینجا یه چیز دیگه هم واسه من گذاشته. پس فعلا داره سراغ سقفا میره، داره سقفا رو فعلا میشکنه و این بالا هم دوباره یه جای دیگه هم داریم که بای ساید لیکویدیتیه که تو تایم فریم دیلی پیداش کردم. پس فعلا اینا رو نمیاد بزنه. خب حالا چیکار کنیم؟ الان هم دوباره پس اینا رو کی میاد سراغش؟ هر وقت استراکچر نزولی بود میاد سراغش. فعلا سعودیه، هر جایی که ما یه جایی کار ناتموم دیدیم قرار نیست سریع بیاد سراغش. خب اینجا هم دوباره یه دیلینگ رنج 1 ساعته دارم که میشه این. ممکنه امروز هم سراغ ارزون فروشی نیاد، اینجا هم نیومد. هر چقدر اصلاحا کم عمق‌تر باشه من میفهمم قدرت اون روند بیشتره. اینجا هم پس میبینم که اصلاحات و ارزون فروشی هم نمیاد حتی که من اونجا بخوام خرید کنم. چارت طلا تایم فریم 1 ساعته. پس امروز هم ممکنه اینجا نیاد، ممکن هم هست بیاد. حالا قرار نیست همه دیلینگ رنجا توی اون جایی که ما میخوایم نیاد. من میام این نقدینگی رو مشخص میکنم. خب این از این. بریم حالا تایم فریم اصلیمون که روش کار میکنیم و ساختارا رو بررسی میکنیم. اینجا هم یه دونه فر ولیو گپ 1 ساعته داریم که توی اون داره بازی میکنه. بریم تایم فریم 5 دقیقه ببینیم چه خبره. خب امروز از اینجا شروع شده، یا این که میشه از کندل روزانه که از اینجا شروع به کندل جدید میکنه و بسته شدنش رو شروع میکنه از اینجاست. بعدیش میشه ساعت 12 شب که الگوریتم ایپدا از اونجا تروده یا روز واقعی رو در نظر میگیره، میشه اینجاها. خب
من بررسی کنم ببینم دیلینگ رنج تایم فریم 5 دقیقه چجوریه. خب میخوام ببینیم چجوری میشد ضرر کرد. ما اینجا یه دیلینگ رنج تایم فریم 5 دقیقه داریم که قیمت اومده توی OTEش و بعدش اومده پایین شکسته ما اینجا یه شکست معتبره، چون هم گپ ایجاد کرده، هم روند قوی بوده شکست رو ایجاد کرده، هم بعد از شکست که با بدنه انجام شده کندل بعدی هم اومده لو پایین تر زده. خب از کجا شکسته؟ از اینجا اصلاح آخرمون بوده و بعدش شکست ایجاد شده. خب من میخوام از ساعت 2 نیویورک به بعد کار کنم دیگه. چجوری اینجا باید کار کرد؟ ساعت چنده این پایین؟ 1:45 2 که شده اومده مارکت شیت زده تو تایم فریم 5 دقیقه. آها خب بذار ببینم. من میخوام خیلی سعی کنم که حواسم جمع باشه. اینجا دیلینگ رنج ما تغییر کرده. بذار من روی این دیلینگ رنجمون میشه که اومده مارکت شیفت زده وقتی که ساعت 2 شده. سقف دیلینگ رنج قبلیمون اینجا بود دیگه. اینجا فاکتورهای شکست معتبر رو داریم. خب قیمت اومده تو ارزون فروشی. من اینجا خرید میکنم، سقف دیلینگ رنج یا این سقف‌هایی که سر راه هست تو یک کدومش میبندم و اینجا میتونم سود کنم. چه خوب. خب یه سود کردیم. دوباره شاید دیلینگ رنج زیاد معلوم نباشه، من رنگش رو روشن میکنم. دیلینگ رنج بعدیمون کجا میشه؟ میشه از اینجا تا این بالا. خب الان دوباره قیمت برگشته تو ارزون فروشی. چقدر اومده پایین؟ از اینجا من خرید کنم؟ میخواد بره بالا یا نه؟ این از دیدگاه تایم فریم 5 دقیقه. بریم تو تایم فریم 1 دقیقه ببینیم چه خبره. بذار این دیلینگ رنج رو من بذارم باشه. این دیلینگ رنجی بود که مارکت شیفت زد و رو به بالا حرکت کرد. تو 1 دقیقه چه جوری میشد کار کرد؟ چقدر اینجاها طرز فکر من میتونه تغییر کنه. حالا شما هر جایی که کار میکنید امیدوارم که تو فارکس کار نکنید، چون الان تو این سال 2025 اون تریدری که موفقه و داره سود مستمر میگیره و باش کار میکنه تو فارکس نیست. خیلی این جمله معنی دار بود. خب از این پایین میبینم یه اوردر بلاک هایی داره ساخته میشه، قیمت برمیگرده به اون اوردر بلاکه و میره بالا و این باعث مارکت شیفت شده. بعدش هم اومده تو ارزون فروشی. اینجاها چقدر میشه گیر کرد و چقدر میشه استاپ خورد. ما اینجا میایم میبینیم بعد از اینکه مارکت شیفت زده شد، این سقف زده شد، اینجا یه الگو سوینگ پوینت برای ما شکل گرفته. وقتی قیمت برمیگرده به این کندل میتیگیشن بلاک، ما میتونیم اینجا سل بگیریم و اینجا استاپ بخوریم. اینجا ما یه کندلی داریم که حالا خود این هم میشه در نظر گرفت. بله این برای ما میتونه میتیگیشن بلاک باشه و استاپ اون اگر بالای میتیگیشن بلاک میذاشتیم، اینجا احتمالاً اون بروکرمون یا اون شرکت پراپی که داریم باش کار میکنیم اینجا با اسپرد اومده و ما رو انداخته بیرون، مگه اینکه خب یه کمی بالاتر در نظر میگرفتیم. اما اگر این کندل رو با عنوان میتیگیشن بلاک در نظر میگرفتیم و استاپمون رو میذاشتیم پشتش، استاپ میخوردیم. این یکی از راه‌های استاپ خوردن. پیدا کردن اون چیزی که دارید تحلیلش میکنید وقتی که درست پیداش کنید خیلی مهمه. یعنی پیدا کردن اون آرایه پیدی که دارید دنبالش میگردید خیلی براتون مهمه، چون برای مدیریت ریسکتون اونجا میتونه خیلی به درد بخور باشه. و اگر اینجا اشتباه کرده بودید استاپ میخوردید در صورتی که درست فکر کرده بودید و قیمت برگشته اومده توی ارزون فروشی تایم فریم 5 دقیقه و اینجا هم فیر ولیو گپ 1 ساعتمون همه این اتفاقا داره این تو میفته، میاد تا نزدیک OTE و از اینجا برمیگرده دوباره میره بالا. حالا ما منتظر بودیم که تایم فریم 5 دقیقه اون بخواد بشکنه. از اینجا دوباره اگر بخوایم اشتباه در نظر بگیریم باز میتونیم اینجا رو یک
دیلی رنج نزولی 1 دقیقه در نظر بگیریم. چرا؟ اینجا یک کفی ساخت، اصلاح داد، بعدش اومد شکست معتبر ایجاد کرد تو تایم فریم 1 دقیقه و بعدش که اومد تو گرون فروشی اگر شما فروش میزدید اینجا استاپ رو نوش جان میکردید. خب اینجا که دیلی رنج 1 دقیقه داره رو به پایین میشکنه، چرا من استاپ خوردم؟ شما باید دیلی رنج تایم فریم بالاتر مخصوصا 5 دقیقه حواستون باشه. وقتی قیمت میخواد بیاد توی دیسکانت یا ارزون فروشی 5 دقیقه توی تایم فریم های پایین تر از 5 دقیقه نزولی میشه دیگه. اینجا باید تایم فریم 1 دقیقه من نزولی بشه که قیمت بیاد برسه به ارزون فروشی 5 دقیقه، وگرنه که نمیرسه. یه دفعه هم که ما میدونیم بازارا اینجوری نیستن که یه طرفه حرکت کنن همه رو برن، باید یه ساختاری ایجاد بشه تو اون حرکت. این هم میشه اون ساختاری که اومده رسیده به ارزون فروشی 5 دقیقه و اینجا جایی بوده که برای خرید مناسب بوده و با استاپ زیر دیلی رنج 5 دقیقه، چون ما نمیدونیم از اینجا برمیگرده میره بالا یا نه، شاید میومد بازم پایین تر بعد میرفت بالا و اینجا اومده دوباره دیلی رنج 1 دقیقه رو شکسته. اینجا سرعت و قدرت تو این روند مشخصه. بعدش برای ما یک عدد بریکر ساخته. اینجا یه سایه زیرش زده که اگر استاپمون زیر بریکرم بود باز استاپمون میخورد، مگه اینکه خب این فرولی گپ رو در نظر میگرفتیم یا این آخرین گپی که اومده شکار نقدینگی رو ایجاد کرده در نظر میگرفتیم و سعی میکردیم استاپمون رو این زیر بذاریم. تو پرایس اکشن به این گپه میگن اگزاست گپ. آخرین گپی بوده که بعدش اومده اینجا رو هانت کرده و برگشته بالا که یه اوردر بلاک هم اینجا داریم و میتونست حتی بیاد به این اوردر بلاک با سایه با بدنه نه بخوره و بعدش بره بالا و بعدش هم که باز به سمت بالا حرکت کرده. اینجا برای ما دوباره دیلینگ رنج ساخته. حالا اصلاحی که ما داشتیم اینجا بوده، اینجا اصلاح نداریم، ولی خب چون اگه اینجا رو میگرفتیم باز اومده بود پایین تر، از اینجا میتونیم در نظر بگیریم تا این بالا و اینجا دیلینگ رنج 1 دقیقه مونه. قیمت اومده پایین. اینجا ببینید توی OTE وایساده. اینجا یه اوردر بلاک هم داشتیم که اومده خورده به اون اوردر بلاکه و اینجا اگر ما خرید میکردیم استاپ میخوردیم. حالا بریم ببینیم درست اگر میخواستیم در نظر بگیریم چجوری میتونستیم از این حرفایی که میزدیم، از این صحبتهایی که اینجا میکنیم استفاده میکردیم. و اون ویدیوهایی که قبل این ویدیو گذاشتم، اون پوزیشن هایی که گرفتم ازش چجوری میشد استفاده کرد و اونجوری سود کرد. یه نکته ریز و خیلی مهمی که اینجا وجود داره اینه که تو تمام دنیا تریدرهایی که سود مستمر میگیرن و دارن کار میکنن حتما و لزوما و 100% پوزیشن های بزرگ نمیگیرن که اینو بگیرن بعد اصلاح داد، اینو بگیرن بعد اینجا مارکت شیفت زد، اینو بگیرن. اینطوری کار نمیکنن. تو ایرانو کاری ندارم که بالای 99% کسایی که دارن کار میکنن تریدرهای مستمر نیستن و میان خیلی نظرات میدن که میایین از منم سوال میکنید خیلیا که پیش نیاز چیه، پس نیاز چیه. خود مایکل اومده گفته که آقا بیایید این آموزش‌ها رو ببینید. حالا یه نفر اومده اونجا داره نظرهای مختلف میده، نه باید اینا رو ببینید نه اونا رو ببینید، دیگه تصمیم با شماست. خدا رو شکر پارسال اومد مایکل خودش گفت دارید شروع به کار میکنید چه ویدیوهایی رو ببینید. توی کانال منم برای اولین بار که کسی وارد میشه اون ویدیوهای اینترویی که گذاشتم اولین بار اگر وارد بشید اونو میبینید. حالا دفعه دوم سوم اگر وارد بشید ویدیوهای دیگه ای هست، ولی اگر کامنت بذارید بپرسید بهتون میگم. اگر تو کانال تلگرام بپرسید ویدیوشو براتون میفرستم. خیلی ها این کارو کردن و ویدیو رو دیدن و شروع کردن. پیش نیاز و پس نیازی وجود نداره. خود مایکل اومده پارسال ویدیو گذاشته و توضیح داده که شما چجوری شروع کنید.
اینقدر دنبال دوره ونت و نمیدونم هزار جور چیز دیگه نباشید. اونا رو برای پیشرفت کارتون میتونید ببینید، ولی برای شروع کار و اول کار تو لولای مبتدی ویدیو خودش گذاشته و توضیح داده. دیگه تصمیم با شماست. حالا چجوری میشد درست اینا رو بررسی کرد و طبق اون ویدیویی که از من دیدید که ویدیو گرفتم و ترید هیستوریمو روشن کردم، بعدش معلوم شده کجا گرفتم. البته که قبلا خیلی ویدیو از پوزیشن هایی که گرفتم گذاشتم، حالا دیگه شروع کردم به نشون دادن ضررها و چجوری میشد ضرر کرد. خب بریم سراغ اصل کاری. ما اینجا یه لوی داریم که من تو این تمپلیت ها روشنش میکنم. SSL آسیا اینجا کف سشن آسیا مونه. یه سقف اینجا داریم که سقف سشن آسیا مونه. ببینید اینجا ساعت 12 شده، اینجا هم ساعت 8. این سقف آسیا میشه اینجا. ببخشید چون من با نقره داشتم در نظر میگرفتم، نقره سقف آسیاش اینجا بود. حالا میبینیم با هم دیگه. این هم میشه سقف سشن آسیا. کل کاری که من تو سشن لندن دارم توی این محدود است. اینجا سشن آسیا کفش خورده و حالا چجوری میتونستیم از این استفاده کنیم؟ یه چیزی که باید در نظر بگیریم روابط بین مارکتیه. ما اینجا سقف و کف سشن آسیا رو داریم. من اینو خاموش کنم بذار ببینم. آره خوبه. الان سقف و کف سشن آسیا توی نقره کجاست؟ کف آسیا اینجاست، سقف آسیا اینجاست. میتونید رو چارت‌های خودتون بررسی کنید ببینید من کجا رو اشتباه کردم یا دارم درست میگم، چی به چیه. به قول مایکل میتونید به حرف من اعتماد نکنید، برید خودتون بررسی کنید ببینید من درست میگم یا نه. خب اینجا که تو تایم فریم 5 دقیقه مارکت شیفت زد، قیمت یه اصلاح داد، حرکت کرد به سمت بالا. میخوام ببینید اون سلایی که من اینجا 2 تا سل گرفته بودم کجا بود و چجوری بود. تیپیم هم این زیر بود، تیپیم هم نداده، داره برمیگرده بالا، ولی من قبلش بستم و خارج شدم. و اینجا وقتی که سقف سشن آسیا توی لندن خورده، سقف سشن آسیا اینجا بوده. وقتی توی نقره اشتباه گفتم، تو سشن لندن روی دارایی نقره سقف آسیا رو اومده زده، اینجا سقف آسیا توی طلا زده نشده، سقفش این بالا بوده. اینجا یه سقف بین این 2 تا سقف و کف آسیا بوده، اون وسط که طلا اومده اونو زده. و بعدش که میریم تو تایم فریم 1 دقیقه نگاه میکنیم، میبینیم که وقتی سقف آسیا زده شده، اینجا تازه یک سوینگ پوینت ما داریم و اینجا هم بعد از اینکه نقره سقف آسیا رو زده و طلا هم این سقف مینور ما رو زده، ببینید حالا اینجا رو با رنگ آبی مشخص کنم دیگه شلوغش نکنم. اینجا یه سوینگ پوینت روی نقره ساخته شده و یک سوینگ پوینت هم حالا از هر جایی که در نظر میگیرید اینجا ساخته شده. در کنار اون رازی که همیشه همه دنبالشن اینجا در کنار اون اینجا یه واگرایی دیگه داریم، غیر از این که واگرای بزرگی که داشتیم یه دونم اینجا داریم. پس این طلا سقف آسیا رو نزده، نقره اومده سقف آسیا رو زده، اینجا یه واگرایی. و بعد از این که ببین تمام این کلمه ها و جمله ها مهمه. بعد از این که سقف آسیا روی نقره زده شده، اینجا یه سوینگ پوینت برای ما ساخته، واگرایی SMT داریم با طلا و
طلا هم اینجا یه واگرایی زده، این نقره سقف پایینتر زده، طلا سقف بالاتر زده و بعدش گپ و شکست و هر چیزی که لازم داریم رو ایجاد کرد. بهترین جایی که برای پیدا کردن سوینگ پوینت و واگرایی به دردمون میخوره جاییه که روی سقف و کف سشن ها باشه و اونجاها خیلی خوبه که ما سوینگ پوینت یا میتیگیشن بلاک و بریکرمون رو بریم اونجا پیدا بکنیم. ببینید دیگه از این قشنگتر چی میخواین؟ اینقدر که دنبال ستاپ میگردین و نمیدونم دنبال 1000 جور برنامه میگردین. پیدا کردن مارکت شیفت، واگرایی، سوینگ پوینت، هر چی که میخواین روی سقف و کف سشن ها خیلی معتبرتره. این راز بزرگیه که میتونه زندگی کاری شما رو متحول کنه. الان ساعت توی ایران 11:53 است و ساعت 4:23 نیویورک. ببینید چقدر اینجا بهمون فرصت داده برای کار کردن روی بریکر. و من یه طرز فکری اینجا داشتم، اون پوزیشن هایی که توی ویدیو قبلی میبینید اینجاها من گرفتم و خارج شدم. طرز فکرم این بود که حالا که اومد سقف آسیا رو زد، نقدینگی بعدی کجاست؟ روابط بین مارکتیه دیگه. این یکی رو نقره، اینجا یه کف داریم، اینجا کف داریم، اینجا کف داریم و کف آسیا هم داریم. حالا اینجا هم پر کفه و من منتظر بودم، تیپیمو گذاشته بودم این زیر که گفتم آقا من این پوزیشن آخرم رو نگه میدارم. الان اینجا ساعت 11:53 است. ببینید حالا اگر ویدیو تموم شد بعدش دنبال کنید ببینید باز این بریکره جواب داد یا نه. اگر هم جواب نداد بعدش که شکسته بشه رو به بالا میشه منطقه حمایتی از نظر بانکی و من تیپیمو گذاشتم زیر این خط سفیده، زیر این خط زرده و داشتم دنبال میکردم. اینجا رو ببینید چی بارکدی درست کرده بر خودش و منتظر بودم که آقا اگر این اومد تا کف آسیا رسید، تیپی من چه خورده بود چه نخورده بود، من از پوزیشنم خارج میشم. ولی خب دیگه اینجاها یه چیزایی دیدم اینقدر که اینجا گیر کرد و اینا، موقعی که میخواد بیاد زیر یه لوی رو بزنه اینقدر قبلش صبر نمیکنه، میاد میزنه تمام میشه میره. و اینجا جایی بود که ساعت اون پایین اگر ببینید الگوریتم مکرو هم شروع به کار کرده بود که خارج از این ویدیو این جلسه است و احتمالاً توی کلاسایی که دارم ویدیوهای جدید رو تو کانالش میذارم الگوریتم مکرو رو هم در موردش توضیح میدم و این توی سرفصلای کلاسای خصوصیمون نبوده ولی خب دارم احتمال زیاد اونم تو ویدیوهای جدیدی که دارم میذارم تو کانال اضافه کنم. اگر فکر میکنید کلاسا و ویدیوهای کلاسا براتون گرونه با من خداحافظی کنید و بذارید اونایی که دارن از این ویدیوها استفاده میکنن لذتشو ببرن و شما برید دنبال اونایی که میگن برید پیش نیاز ببینید و 1000 جور برنامه و داستان برای ما میسازن. و این از این سقف و کف سشنا خیلی مهمه که دوست داشتم توی این ویدیو در موردش توضیح بدم و واکنش به این بریکری که در نظر گرفتیم هم دوباره ببینید. اینجا الان اون ویدیوهایی که کسایی که این ویدیو رو همین الان میبینن میتونن توی این ساختار به سمت کف آسیای طلا یا تا وقتی که نقره به کف آسیا برسه میتونن اینجا اگه ساختار حمایت کنه میتونن روش معامله بکنن. امیدوارم این جلسه هم براتون مفید بوده باشه. تا جلسه یه چیزی دیگه یادم افتاد، سوال کرده بودن گوشیم هم دستم افتاد در مورد ژورنال نویسی. همین چیزایی که من دارم توضیح میدم و میتونید روی چارت بنویسید، کف آسیا، سقف آسیا، مارکت شیفت. و نکته مهمی که وجود داره در مورد پوزیشن گرفتن هم که توضیح دادم، برای ژورنال نویسی همین چیزایی که شما دارید میشنوید که من توضیح میدم و میتونید اینجا تکست کنید روی چارت بنویسید.
فقط مطلب مهمی که وجود داره اینه که جوری بنویسید انگار قبل از اینکه اتفاق بیفته شما میدونستید. مثلا اینجا میتونید برای خودتون تو ژورنالتون بنویسید کف آسیا طبق برنامه زده شد و بعدش توقع مارکت شیفت تو تایم فریم 5 دقیقه رو دارم. بعد که اینجا مارکت شیفت تایم فریم 5 دقیقه زده شد میتونید برید بنویسید که مارکت شیفت زده شد. حالا اینا همه شکل گرفته ها، شما بعدش دارید مینویسید مارکت شیفت زده شد. حالا ما اینجا یه سقف کوتاه مدتی داریم که من توقع دارم بعد از اصلاح قیمت حرکت کنه به سمت اون سقف کوتاه مدتی و همزمان که این سقف زده میشه سقف سشن آسیا هم روی نقره زده بشه. اینجوری ژورنال نویسی کنید و بعدش مغز ما اینا رو میبینه و فکر میکنه ما از قبل میدونستیم و پیش بینی کردیم. اینا رو مایکل گفته، من از خودم نمیگم، تمام چیزایی که من میگم صحبت‌های مایکل. و جوری بنویسید انگار که اتفاق نیفتاده بوده شما اینا رو نوشتید. مغز اینا رو باور میکنه و دفعه بعدی اینا بهتون اعتماد به نفس میده و وقتی داره این اتفاقا میفته شما میتونید بیشتر و بیشتر و بهتر اینا رو تحلیل کنید و پیش بینی بکنید توی فوروارد تست. امیدوارم این جلسه هم براتون مفید بوده باشه. واکنش به این بریکر رو بررسی کنید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.